یوسف رحمان دادستان کل تاجیکستان که روز 16 فوریه در اجلاس مجلس ملی درباره رعایت دقیق و اجرای یخ‌خیله قانون‌ها در حدود کشور در سال 2016 را گزارش می‌داد گفت هنوز تروریسم و افراطگرایی به امنیت دولت و حیات جامعه تهدید ایجاد می‌کند. هنوز برخی مناطق کشور در برابر خطرهای تروریسم و افراطگرایی آسیب‌پذیر باقی مانده‌اند. شدت شاملشوی شهروندان کشور با تشکیلات‌های تروریستی پست گردیده سال 2016 اشتراک شهروندان در زدوخوردهای مسلحانه در حیات تشکیلات‌های تروریستی 5 مرتبه کم گردید. دادستان کل شبکه اینترنت و سامانه‌های خاراکتر افراطی داشته را از تهدیدهای جدی برای رهگم ساختن جوانان و جلب آنها به سازمان‌های تروریستی و افراطگرایی خواند. برای پیشگیری استفاده اینترنت با مقصدهای تروریستی و اکستریمیستی در یکجایی با کمیته دولتی امنیت ملی و خدمات علاقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان 2030 وبسایت‌های اینترنتی، 9400 پروفیل‌ها و 4200 ویدیورولیک‌های خصوصیت اکستریمیستی داشته آشکار و بلاکبندی کرده شدند. قناعتشاه لایق‌زاده یک عضو مجلس ملی نیز ضمن بررسی این مسئله از زیاد شدن سایت‌های اکستریمیستی و تبلیغی آنها برای جلب جوانان به سازمان‌های تندرو نگرانی کرد. به گفته وی تنها در ناحیه باختری ولایت ختلان 71 نفر به گروه‌های تروریستی و اکستریمیستی شامل شدند که 64 نفر آنها مردها و 7 نفرشان زنها هستند و 14 نفر آنها قصد شامل شدن به داعش را داشتند. در گذشته نیز مسئولان دادستانی کل تاجیکستان شبکه‌های اینترنت و سامانه‌های گروه‌های افراطی را از عامل‌های تاثیررسان و فعال در جلب جوانان تاجیک به صف‌های سازمان‌های تروریستی و افراطی ارزیابی کرده بودند. دادستان کل کشور در گزارش خود روز پنجشنبه گفت که سال گذشته در کدکس جنایتی کشور بندهای مجازات برای خیانت به وطن و تفتیش و محاکمه غایبانه جنایتکاران وارد شد. همزمان لایحه استراتژی ملی اوید به مقاومت با اکستریمیسم و تروریسم برای سالهای 2016-2020 تهیه گردیده آن 12 نوامبر سال 2016 با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تصدیق کرده شد. با ذمه پروکوراتورای گنرالی واگذار نمودن نظارت و هماهنگسازی اجرای استراتژی مذکور مسئولیت ما را دوچند نموده جهت عملی سازی مقررات آن تدبیرهای ضروری اندیشیده شده ایستاده‌اند. مقامات تاجیک پیوستن شهروندان کشور به سازمان‌های تندروی مذهبی را مایه تهدید به امنیت کشور می‌دانند. ماه سال 2014 به کدکس جنایی تاجیکستان بند مخصوص وارد کرده شد که همچنان برای شرکت در جنگ‌های خارجی از 12 تا 20 سال زندان را پیش بینی می‌کند. مقامات تاجیکستان همزمان برای آنهایی که اختیاراً از سوریه و عراق برمیگردند عفو گناه وعده کردند ولی ظاهراً شمار برگشته‌ها زیاد نیست. مقامات تاجیک شماره شهروندان کشور را که در جنگ‌های سوریه و عراق شرکت دارند حدود 1100 نفر گفتند.